ای گندم زرحلیم، ای مقدس ترین آفریده پروردگار، قوت دل انسان تویی، احیاگر تبسم کودکان تویی، والاتر از همه دارایی و زر و زیوری، مهر تو برابر با مهر وطن و مادر است. پیام آمدن نوروز را در دیدگان نوربار دانه های تو می خوانم، در تپش دل سعادتمند آنها احساس می کنم. گندم، ای همنشینی شفقی صبح عطرآگین، وقتی آن است که دانه های خندان تو را زیر متاع روشن خوابانم که از نم نمی باران بهار نیش بزنند و شیره ببندند و از شیره منور آنها بپزم سمنک را، رمز بهار، دلیل پیروزی، سیری و فرهمندی را. سبزه گندم خوابانده ما عطر فشان، خط کشد، جلوه کند، رنگ زند، چشم برد. میده باران که چکیده است بر رخساره او، عالمی را بدهد، مخمل رویش بخرد. خنده سبزه گندم نبود بی حاصل، گندم سبز شده شیره ببندد چو عسل، بس که از شیره او پخته بگردد سمنک، باشد و تاج سر فصل بهاران به مثل.
بگذار. من بهارم، پدیده بهترین پروردگارم. چهره من آسمان نیلگون است و آرایشگری آن آفتاب منور. از آفتاب بپرس که من چقدر مهربانم. چشمهایم چشمهای مصفای کوهسارانند. در چشمهایم عکس بی‌آلایش خود را تماشا بکن. گیسوانم آبشاران پیچ در پیچند. مشک بیزی گیسوان مرا غنیمت دریاب. پنجه هایم شاخساران سرسبزند. برای کبوتر اقبال خیش روی آنها لانه بساز. نفسم نسیم معطر است و پیامی که بودن انسان را به گوش تو میرساند. تو همانی که نوروز مرا همچون روزی پیدای خیش تجلیل میگردانی. من همانم که سمنک را تاج سر خود گردانیدم. دستگیر و نگهدار تو باد شفاعت من و رحمت پروردگار.
شمردی سهر